راه دسترسی ما به دنیای بیرون عمل کرده ماه. در نتیجه تمام اون چیزی که تو اختیار ماست، یعنی عمل ما، پیوند عمیقی با جهان بینی ما داره و این جهان بینی ماست که دنیایی که ما تو اون زندگی میکنیم و شکل و رنگ میده. ببین در نهایت به این نقطه رسیدیم، دیدگاهی که تو نسبت به جهان اطرافت داری و فضای ذهنی که نسبت به اتفاقات میسازی در واقع به دنیای تو شکل میده و رنگ و لعاب ایجاد میکنه. استرس با ایجاد روندایی، هورمونا و مواد شیمیایی خاصی رو تو بدن طوری تنظیم میکنه که ما آماده مقابله چالش ها میشیم. این روندا در حد تعادلش سودآوره. اونا به ما کمک میکنن به چالش های روزانمون تو زندگی غلبه کنیم. اما به هیچ وجه این سطح از استرس که انسان امروزی با اون مواجهه مفید نیست و کاملا مضره. استرس تو طولانی مدت اثر مخربی داره. آثاری مثل افسردگی، زودرنجی، بیخوابی یا بدخوابی، اضطراب و فشار خون بالا. به عنوان مثال اگر سیاستگزار یک کسب و کار گزینه‌ای مثل کسب رضایت مشتری‌ها رو به طور جدی و مستمر پیگیری کنه، تو طولانی مدت انقدر مشتری وفادار داره که دیگه نگران جذب مشتری جدید یا رقبای خودش نیست. یا اگه یه شخصی انتخاب کنه که به جای انجام دادن کارها در هر زمانی که دلش خواست و هر طوری که دلش خواست و هر ترتیبی که دلش خواست کارها رو به ترتیب سختی، اولویت و اهمیت تو سریع‌ترین زمان ممکن انجام بده، زندگیش به مرور از تنش و اضطراب خارج میشه. درباره کاهش استرس مراقب باشین. تهدیدایی که دریافت میکنیم واقعی باشن یا نه، استرس به راحتی به وجود میاد و همه چیز از سیستم گوارش گرفته تا پوستمون رو تحت تاثیر قرار میده. به همین علته که پیشگیری از استرس برای جلوگیری از آثار اون روی ما مهمه. متخصصای زیادی ذهن آگاهی رو تجویز کردن. بنیاد مرکزی این روش برای کاهش استرس تمرکز کردن روی خودمونه. توجه به واکنش هامون، حتی اگه به وسیله عادت هامون ایجاد شده باشن، تا اینکه کاملا به اونا آگاه بشیم. اینجوری که ما با اینجا و زمان حال ارتباط برقرار میکنیم و افکاری که تمایل دارن از کنترل خارج بشن رو محدود میکنیم. خیلی از افراد بدون اینکه بدونن وارد حالت خودکار میشن و زندگی اونا تبدیل شده به یه واکنشی به دنیای بیرون. برای درک بیشتر این تفسیر میتونین به خلاصه کتاب نیروی حال یا سکوت سخن میگوید مراجعه کنین. ما باید یاد بگیریم که حالت خودکار که ما رو توی چرخه بیپایان هدایت میکنه رو خاموش کنیم. یکی از راههای رسیدن به ذهن آگاهی مدیتیشن، یوگا و تمرینای تنفسیه. یه مقدار کمی از استرس براتون خوبه، در حالی که مقادیر زیاد و پایدار استرس برای سلامتی جسمی و ذهنی به شدت مضره. ثابت شده که سطوح کمتر استرس مفیدم هستن. یه پروفسور روانشناس تو دانشگاه کالیفرنیا کشف کرد که افرادی که یه سطح کمی از استرس رو تجربه کردن و کسانی که با دل و جونشون با چالش‌های زندگی روبرو شدن تا موفق بشن، بیشتر از کسایی عمر کردن که یه سبک زندگی راحت‌تر رو برگزیدن و زود بازنشست شدن. اهمیت زندگی هدفمند اینجا مشخص میشه. اون نتیجه گیری کرد که مقدار کوچیک استرس یه امر خیلی مثبته و افرادی که مقدارهای کمی از استرس رو تجربه کردن سبک زندگی سالمتری رو دارن. زیاد نشستن شما رو پیر میکنه. ما تو زندگی مدرن رفتارهایی رو داریم که بیشتر تو حالت نشستن و ما رو به طرف فشار خون و اضافه وزن سوق میدن که در نهایت اینا به سلامتی و طول عمر ما صدمه میزنه. سپری کردن زمانهای طولانی تو محل کار و منزل به صورت نشسته علاوه بر کاهش تراکم عضلانی باعث افزایش اشتها و کاهش تمایل به شرکت تو فعالیت‌ها میشه. نشسته بودن میتونه به فشار خون، بیماری‌های قلبی عروقی، پوکی استخوان و حتی برخی از انواع سرطان منجر بشه. تا محل کار پیاده برین یا حداقل روزی 20 دقیقه پیاده روی کنین. به جای آسانسور از پله استفاده کنین. تو فعالیت‌های اجتماعی و تفریحی شرکت کنین تا کمتر وقت صرف تماشای تلویزیون کنین. غذای ناسالم خودتون رو با میوه جایگزین کنین. به مقدار کافی بخوابید. خواب کافی و سالم علاوه بر تقویت سیستم ایمنی، بدن رو در مقابل سرطان نیز محافظت میکنه. تولید انسولین رو بهبود میده و روند آلزایمر رو کند میکنه. همچنین میتونه از بیماری قلبی جلوگیری کنه.
با بچه‌ها یا حیوانات خونگی بازی کنید. این نه تنها بدن بلکه ذهن و عزت نفس رو هم تقویت میکنه. در مورد روتین روزانه خودتون آگاه باشین تا عادات مخربتون رو شناسایی کنین و اونا رو با عادات مثبت جایگزین کنین. در مورد عادت‌ها میتونیم به خلاصه کتاب عادت‌های اتمی مراجعه کنیم که به زودی خلاصه کتابش رو براتون آماده میکنم. رفتارهای ضد پیری. ذهن قدرت زیادی داره روی بدن و چجوری پیر شدن ما. اکثر دکترها روی این توافق نظر دارن که راه جوان نگه داشتن بدن فعال نگه داشتن ذهنه. یه عنصر کلیدی ایکیگای. تحقیقی تو دانشگاه یشیوا ثابت کرد که افرادی که با چالش‌ها با یه ذهنیت مثبت مواجه میشن و قادر هستن که عواطف خودشون رو مدیریت کنن، در حال طی کردن عمر طولانی هستن. نگاهی به زندگی افراد و جوامعی که عمرای طولانی داشتن نشون میده که اونا میدونستن چطور با سختی‌ها دست و پنجه نرم کنن. بنابراین نتیجه میگیریم که روبرو شدن با چالش‌ها و حفظ تسلط و آرامش حین دست و پنجه نرم کردن با اونا یه حرف صرفاً انگیزشی یا شعارگونه نیست، بلکه راه درست زندگی کردن برای سلامتی ذهن و جسمه. هدف و معنای زندگی. یکی از سوال‌هایی که ویکتور فرانکل، نویسنده کتاب انسان در جستجوی معنا، از بیمارای خودش میپرسید این بود که چرا خودکشی نمی‌کنین؟ بیمار به دنبال دلایلی برای خودکشی نکردن، دلایل خوبی برای زنده موندن میگشت و این به اون قدرت ادامه دادن میداد. آگاهانه به دنبال هدف زندگی گشتن، مأموریت تکمیل کردن سرنوشت به افراد این انگیزه و سوخت رو میده تا به سمت جلو حرکت کنن و به موانعی که سر راهشون قرار میگیره غلبه کنن. زندگی بی هدف به یأس و ناامیدی ختم میشه. فرانکل نتیجه گیری کرد که چیزی که ما احتیاج داریم نه یه بقای صلح‌آمیز، بلکه یه زندگی همراه با چالش برای به کار گرفتن مهارت‌های ماست. علت این که انسان حس پوچی رو تجربه میکنه اینه که تلاش کرده خلأ معنا تو زندگیش رو با پول، لذت‌های فیزیکی و کار پر کنه. ما معنی زندگیمون رو خلق نمی کنیم بلکه اونو کشف می کنیم. هر کدوم از ما یه دلیل منحصر به فرد برای بودن داریم که میتونه طی سالها بارها تغییر کنه و متحول بشه. همه ما ظرفیت اینو داریم که کارهای شرافتمندانه یا وحشتناک انجام بدیم. اینکه تو کدوم طرف معادله سر در میاریم به تصمیمای ما بستگی داره، نه شرایطی که تو اون هستیم. یکی از راههای کشف معنای زندگی اینه که به این سوال نگاه کنیم که اگه هنگام مرگ به گذشتمون نگاه کنیم، اون چه کاریه که اگه عمرمون رو صرف اون کرده باشیم احساس میکنیم زندگی پرباری داشتیم. غرق شدن تو جریان انجام اموری که انتخاب کردین اونا رو انجام بدین، خوردن به اندازه متعادل، انجام ورزش با شدت کم و یادگیری اینکه موقع سختی‌ها جا نزنی، چیزیه که ایکیگای به ما میده. برای رسیدن به اون باید دنیا و انسانای داخل اون رو همونطور که هستن، نه اونطور که مد نظر و مورد پسند ماست بپذیریم. اون وقت متوجه میشیم که دنیا پر از فرصت‌هایی که برای رشد و کسب دستاوردها برای ما طراحی شده. وقتی هم که نیازی به هیچ کاری نیست بازم مشغول بمونید. باید یه ایکیگای در افق شما باشه. یه هدف که شما رو طی زندگی هدایت کنه و شما رو به سمت خلق زیبایی برای جامعه و خودتون هل بده. رژیم غذایی معجزه‌آسای اوکیناوا. محلی‌ها تنوع بزرگی از غذاها رو میخورن، مخصوصا سبزیجات. تنوع به نظر میرسه که کلیدی باشه. یه تحقیق نشون داد که اهالی اوکیناوا 206 غذای مختلف میخورن و در طول روز 18 نوع غذای متفاوت. یه تفاوت خیره کننده در مقایسه با فقر ارزش تغذیه‌ای فرهنگ فست‌فودی ما. اونا حداقل 5 وعده میوه و سبزیجات هر روز مصرف میکنن. غلات و دونه ها پایه و اساس رژیم غذایی اوناست. اونا به ندرت شکر مصرف میکنن. شکلات و شیرینیجات جایی تو برنامه اونا نداره. مصرف نمک اونا 7 گرم در روزه، شامل نمک نهفته تو مواد غذایی. اونا در مجموع کالری کمتری دریافت میکنن، مثلا 1800 کالری در روز. یکی از راههای دریافت کمتر کالری خوردن چیزاییه که ارزش غذایی بالایی دارن و اجتناب از خوردن غذایی که کالری بالا و ارزش غذایی پایینی دارن.
مصرف چای سبز بین اونا خیلی مرسومه. مصرف چای سبز خواصی مثل کنترل کلسترول، کاهش سطح قند خون، بهبود گردش خون، محافظت در برابر تب، افزایش سلامت استخوان، محافظت در برابر انواعی از عفونت‌های باکتریایی رو به همراه داره. یه تحقیق اومد لیست خوردنیایی که با پیری مقابله میکنن و منتشر کرد. سبزیجاتی مثل بروکلی و چغندر به خاطر مقادیر بالای آب، مواد معدنی و فیبر، ماهی‌های روغنی مثل سالمون و ساردین به خاطر آنتی اکسیدان‌های موجود تو چربی اونا، میوه‌هایی مثل مرکبات، توت فرنگی، زردآلو، میوه‌های خشک شده، دونه‌هایی مثل جو، بلغور و گندم، روغن زیتون، شراب قرمز در مقادیر متعادل. خوردنی‌هایی که باید حذف بشن هم شکر و دونه‌های فرآوری شده، نونای فرآوری شده، غذاهای حاضری و شیر گاو و مشتقات اون. ولی خب قاعدتا اینجا پیشنهاد میشه که به خاطر اهمیت ویژه‌ای که تغذیه داره حتما به پزشک متخصص مراجعه بشه. ورزش. تحقیق راجع به نواحی آبی نشون میده که اونایی که بیشتر از بقیه عمر میکنن اونایی نیستن که بیشتر از بقیه ورزش میکنن، بلکه اونایی هستن که بیشتر از بقیه حرکت میکنن. در بررسی روستای اوگیمی مشاهده شده که افراد 80-90 ساله به هیچ وجه تو منزل نمیمونن و یه جا نمیشینن. اونا صبح زود بیدار میشن و حرکت میکنن. اونا به باشگاه برای ورزش سنگین نمیرن، اما تقریبا در طول روز دست از حرکت بر نمیدارن. این برعکس زندگی امروزی ماست که یک جا نشینی عمده رفتار ماه. اگه شما هم جزو افرادی هستین که هیچ گونه تحرکی ندارین، حتما این قضیه رو جدی بگیرین. میتونین تو اینستاگرام یا یوتیوب از مطالب آموزنده و برنامه‌های ورزشی بهره مند بشین. حتی 15 دقیقه ورزش در طول روز میتونه تفاوت زیادی ایجاد کنه و خیلی خیلی بهتر از هیچیه. سخن پایانی. ایکیگای ما برای همه ما متفاوته، اما چیزی که بین همه ما مشترکه اینه که همه ما در طلب معنا هستیم. وقتی ما روزامون رو طوری سپری میکنیم با این حس که با معنای زندگیمون تو ارتباط عمیقیم، انگار داریم معنای زندگیمون رو زندگی میکنیم. غریزه و کنجکاوی ما قوی ترین قطب نمای درونی ما تو مسیر زندگی ما هستن. چیزی که انسان به دنبال اونه نه یه زندگی بی دغدغه و امن، بلکه دغدغه مندی معنا داره. پیدا کردن هدف زندگیش، بعد خیز برداشتن برای رسیدن به اون با قدم‌های کوچیک اما استوار. یه جمع‌بندی کلی براتون بکنم. ببینین توی این کتاب بررسی شد که چرا افرادی تو مناطق آبی که شامل 5 تا منطقه است انقدر بیشتر نسبت به مردم دیگه جهان عمر میکنن و بزرگترین عامل برای این افراد پیدا کردن ایکیگایشون بود. اونا همیشه یه هدفی رو توی زندگی دنبال کردن و در مورد باقی اتفاقاتی که تو زندگیشون افتاده که باعث طول عمر و سلامتی بیشتریشون شده توی خلاصه کتاب کاملا با هم صحبت کردیم. پیشنهاد میکنم اگر تایم دارین حتما خود کتاب رو خریداری بکنین، تایم بذارین خود کتاب رو مطالعه کنین، چون قاعدتاً توی خلاصه کتاب نمی گنجید که من همه داستان‌ها و اتفاقاتی که توی کتاب مطرح شده رو براتون بازگو کنم. مرسی از اینکه به این وایس گوش دادین. برای خلاصه کتاب‌های بعدی خوشحال میشم که در خدمتتون باشم.